رودخونه بزرگ تایلند همینجا. از طوفان جون سالم به در بردیم. پیچا رو همه رو نکنم پل بیفته پایین. بمونیم رو آب لذت ببریم. بعد از لذت بردن 3 هفته‌ای در شمال تایلند حرکت کردیم به سمت شهر کانچانابوری که فاصله تقریباً 250 کیلومتری به بنکوک داره و این شهر زیباترین آبشار تایلند و پل معروفی که کشور تایلند به میانمار رو به هم وصل میکنه و همینطور شروع بزرگترین رودخانه تایلند در این شهره. Okay, Marina, let's check in. Even I don't want to stay here. Why? Everybody came here for, it's like Venice, Italy, you know, have this mood, everybody come stay here. This city is special for this. This is not Venice. This is beautiful, but this house looks not safe. It's, Because it's on water, of course it's safe. I don't like. I go inside this house is like this. I'm scared and have too much mosquito will eat me 24 hours. And if some lizard go to my house, what I have to do? Because you're Thailand. I don't trust. Go to some normal hotel with clean and far from this river. این همه را اومدیم اینجا. اصلا داستان این شهر اینجوریه که بخشه عینکمو بزنم افتاد اذیت میکنه که بمونیم رو آب لذت ببریم. این عاشق کلا شهرنشینی و بیشتر دوست داره. میگه بریم یه جای معمولی هتل بگیریم تو شهر باشه، امکانات بیشتره. اینجا هم وسط شهره ولی خب منظورش اینه که دوست نداره رو آب باشه. میگه اینجوری تکون میخوره خونه، میترسم. این نزدیک رودخونه پشه اینا زیاده. البته پشه رو راست میگه ولی خب چارش هست دیگه، اسپرس میزنی. حالا کلا مارینا اینجوریه، دوست داره جاهای طبیعت و دیدنش خیلی دوست داره، لذت میبره ولی خب آدم دلش نمیاد اینجا بیاد اینجا زندگی نکنه. حالا بریم یه جای دیگه هتل پیدا کنیم. این پل معروف توی شهر کانچانابوریه. امروز میخوایم بهتون شهر کانچانابوری رو یه خورده نشون بدیم، از جاذبه‌های توریستی اینجا و راجع به این پل خیلی معروف یه توضیحاتی بهتون بدم که چی بوده و داستانش چیه. این پل معروف شهر کانچانابوری تو جنگ جهانی دوم ساخته شده و بیش از 250,000 نفر تو ساخت این پل مشارکت داشتن. حال بیشترشون آسیایی بودن ولی از کشور مثلا استرالیا، انگلیس و اینا هم تو این کار دخیل بودن و بیش از 150,000 نفر تو ساخت این پل جونشون رو از دست دادن. کلا اینجا تحت کنترل کشور ژاپن بوده که بتونن معمولهاشون و نمیدونم کالاهاشون رو از اینجا وارد کنن به ژاپن، از کشور برمه یا میانمار امروزی بتونن بفرستن به کشور ژاپن، چون از دریا نمیتونستن این کارو بکنن، مشکلاتی بوده و خیلی سخت بوده حمل و نقل. اینجا رو ساختن. این پل خیلی معروف دیگه الان فقط جنبه توریستی داره و توریستا میان اینجا واسه عکس گرفتن، فیلم گرفتن و مروری به خاطرات یا دونستن راجع به استوری که چه اتفاق اینجا افتاد، چند نفر مردن و یک مزاری واسه کسایی که اینجا مردن. خیلی از آسیاییایی که اینجا مردن همشون تایلندی نبودن، گفتم از کل کشورها بودن که نزدیک به اینجاست، یه حالت شهید حساب میشن و واسه شون یه جای خیلی باحال درست کردن که حتما میریم اونجا رو نشونتون میدم. رو قبراشون اسمشون و اسامیشون هست، حتی یه سری عکسای قدیمی از گذشته میتونید راجع به اینجا پیدا کنید که کارگرای میگم اروپایی و آسیایی اینجا کار میکردن. Now here very hot, but in that time here was jungle. No have any restaurant, air condition. Here was very hot. Of course many people died. سال 1957 یه فیلم هالیوودی روی این پل ساخته شده و اسکارهای زیادی. How many Oscar win? Was 7 Oscar. 7 اسکار برنده شده این فیلم و خیلی مورد توجه قرار گرفت
و باعث شد اصلا اسم این پل یه اسم دیگه داشت، من نمیدونم، حضور ذهن ندارم، خیلی سخته و تغییر اسم پیدا کنه. یعنی الان اسمش از کاوای بریج. صدای قطار میاد. اینجا قطار رد میشده و این پل زیبا رو ساختن که امروزه ما میتونیم راحت بیایم اینجا دیدن کنیم و از سختی کار و گرما بیش از گفتم 150,000 نفر اینجا جونشون رو از دست دادن. شما میتونید بیاید اینجا هم از اینجا دیدن کنید، هم قایق سواری کنید این پایین. قایق‌های توریستی مثل تاکسی، یعنی میتونن مسافربری کنن شما رو ببرن به جای دیگه، چون این رودخونه یکی از رودخونه‌های خیلی بزرگ تو کل کشور تایلنده. از اینجا به شمال تایلند وصل میشه. ببینید توریست‌ها سوار میشن و لذت میبرن. میتونین به صورت مثلا چیزام سوار شید، چی میگن، پرایوت خصوصی بگیرید دور بزنید. فکر نکنم بیشتر از 7-8 دلار باشه بابت مثلا حالا نیم ساعت دور زدن. هرچند مارینا برنامه این شهر رو واسه من به هم زد، من یه برنامه خاص داشتم واسه اینجا که مثلا بیایم بمونیم روی آب، میگم لذت ببریم، ولی به هر حال اومدیم باز اینجا رو دیدیم و برعکس نیست. I say you broke my plan for this city. What? Because I don't like mosquito, lizard, and I'm scared that house go underwater. یکی از چیزهای جالب اینجا اینه که قطار میاد بعضی وقتا رد میشه از اینجا، شما میتونید بمونید و ویدیو بگیرید. من بعد برم پشت این خط قرمز وایسم که قطار نزنه شهیدم کنه بذارن منو پیش همون قبرستونه. ببینید توریستا همه سوار شدن، میتونید سوار شید توی این قطار و از اینجا رد شید. یه چیز خیلی جالب اینه که این پیچایی که میبینید جای پیچ یکی در میون، نمیدونم دیده میشه یا نه، پیچ نداره، یا 2 تا در میون پیچ نداره. خانواده‌های شهیدا که اینجا حالا پسرشون و خانواده‌شون رو از دست دادن میان اینجا و این پیچا رو میکنن میبرن به عنوان یادگاری، حالا یا یادبود، نمیدونم چه معنی میده، نگه میدارن پیش خودشون. و خیلی از اینجا تا ته اون پل اینجا خیلی هاشون پیچ ندارن. مثلا ببینید 1 2 3 اینجا هیچ کدوم پیچ نیست. اینجا داره. امیدوارم این پیچا رو همه رو نکنم پل بیفته پایین. اینجا مزار کسایی که شهید شدن به خاطر ساختن این پل خیلی معروف تایلند و بیشتر اینا همه خارجی هن که مسیحی بودن و اینجا واسه شون یه مزار درست کردن. اینم یه نماد صلیبشونه این وسط و اکثرانشون 1943 مردن، تاریخ وفاتشون رو زده، بیشترشون 1943 بود که اینجا رو درست کردن. خیلی جای زیباییه و چی بگم، خدا بیامرزتشون. Here is Netherlands. Mr. Bickels. He was 41 years old. I think he was officer. Because old. Yes, this Mr. Kramer. Also, he was 39 years old, also from Netherlands. So there, over there, people young I saw. Yes. This was 30 years old. Mr. J. Jones was 30 years old. واقعا خیلی تعداد زیادی ها، یعنی اینجا پر از، ببینید کلا اینجا همش اینا خارجی بودن، حالا شاید خیلیشون هم پیدا نکردن و اونایی که بودایی بودن خب به سنت خودشون مردن، آتیش میزنن معمولا بودایی ها و اینا که مسیحی بودن و به خاک سپردن که اینجاست. میتونید بیاین ببینید. Rand D. Mitsan, 25 years old. Miklan, 38 years old. 37. 25.
42. They all different, even they write their degree. یکی از دلایلی که شما باید بیاین کانچانابوری اینه که این رودخونه معروف رو باید حتما ببینید. همینطور که می‌بینید این خونه‌ها روی آب و کل این رودخونه جاهای مختلف حالت همینطور ایستگاه هستش که خونه ساختن روی آب. شما میتونید به اینجا اجاره کنید با شبی $30، $20، $25 دیگه شروعش از همون $20-25. میتونید اینجا بمونید، لذت ببرید از این طبیعت. یکی از چیزهای جالب راجع به این رودخونه اینه که شروع رودخونه بزرگ تایلند همینجاست، یعنی از شهر کانچانابوریه که یه آبشاری هم داره اینجا که بهتون جلوتر نشون میدم. و اینکه مردم میان اینجا قایق سواری میکنن، کایاک سوار میشن. میتونید همین معمولا خونه ها دارن، الان یه قایق داره اونجا رد میشه، اون پشت درخت است. میتونید کایاک اجاره کنید، شنا کنید، خیلی آب تمیزی هم داره و میتونید ماهیگیری کنید به صورت آزاد، نه حتما مثلا برید جای خاص. هر جای رودخونه میتونید واسید ماهیگیری کنید، خیلی جای باحالیه. امیدوارم اگه اومدید تایلند اینجا هم حتما بیاین و لذت ببرید. زیر این پل یه چند تا ماهیگیر نشستن دارن ماهیگیری میکنن. یه چند دقیقه است داریم نگاهش میکنیم، پر از ماهیه. حالا تو دوربین فکر کنم خوب دیده نشه ولی من میبینم ماهی میپره. باحاله. خب ما کنار جاده یه جا وایسادیم، یعنی توی این مسیر رودخونه همینطوری کنار جاده است. شما هر جا بخوای میتونی وایسی ببینید. از این کایاکا هست ساعتی $10 اینا تقریبا 300 بات به دلارش هم میشه $10 اجاره میتونید کنید، برید توی این رودخونه بزرگ دور بزنید. فکر کنم ساعت‌های بیشتر مثلا 2 ساعت 3 ساعت بگیرید تخفیف هم میدم بهتون. خونه هم که دوست داشته باشید مثل این خونه‌هایی که اینجا هست رو آب میتونید اجاره کنید، شب بمونید اینجا، باربیکیو بخورید، رستوران دارن، کافی شاپ دارن، بمونید و لذت ببرید. کجای دنیا از اینجا بهتر؟ And Marina, do you like here or not? Yes, yeah, nice. I hope not have too much mosquito. Can bite you. Of course you have too much mosquito. پر از پشه هست اینجا. همین الان که دارم راه میرم 2-3 تا پشه دست و پامو گاز گرفتن. و پر از ماهیه بچه تو این آب. قشنگ میشه ببینید. And you see this river, this go 1 meter high and 1 meter down in one day. And you see they make here special for this all go up. یه چیز جالب راجع به اینجا اینه که بچه‌ها روزایی که بارندگی میشه تا 1.5 متر سطح آب بالا پایین میشه. به خاطر همین این ایستگاه رو به این صورت درست کردن که وقتی آب بالا پایین میره اینا هم بره بالا پایین که یه موقع خرابی به بار نیاره. خونه هم که روی آب ساخته شدن از اون حالت چیزهایی که باد داره، حالا نمیدونم اسمش دقیقاً چیه. این پشتم که این توریست سوار این قایقا میشن دور میزنن دارن برمیگردن.
راستش منم دوست دارم برم سوار شم و بازی کنم با این قایقا برم، ولی انقدر ما تشکیلات داریم مثل گوشی و دوربین و میکروفون و فعواد و نمیدونم دوربین چی و یک کیف بر وسیله همراهمونه همیشه. به خاطر همین یه خورده سخته مثلا بری از این کارو بکنی، یه خورده سخته. و پارسال هم که تایلند بودیم وسایلمون رو همه رو تو آب گم کردیم، به همین صورت قایق سوار شده بودیم، کایاکمون چپ کرد وسط دریا، همه وسایلمون رو گم کردیم. یه خورده هم میترسیم اگه مثلا جایی بریم آب و اینا باشه معمولا سعی میکنی همون مین کامرا رو، همون دوربین اصلی رو که الان دارم ویدیو میگیرم باهاش، اینو دیگه میکروفون رو چون مجبوریم این دوتا رو ببرم، بقیه وسیله ها رو نبرم که اگه یه موقع اتفاقی افتاد گم شد همش با هم گم نشه مثل سری قبل. از این آقایی که اینجا وایستاده، این صاحب اینجاست، ازش پرسیدم که اجاره این خونه‌ای که اینجاست چقدره. گفت شبی به دلار بگم $70، 70 تا $75 شبی اجاره این خونه هاست که صبحونه هم روش هست به صورت بوفت، هرچی بخواید میتونید بخورید و چند تا منوی مختلف دارن. و این کایاکا، این قایق کوچیکا به صورت رایگان میتونید استفاده کنید. حالا هر موقع خواستید بردارید دور بزنید، به مثلا اگه 2 نفر باشید یه دونه یا 2 تا کایاک شخصی بهتون میده، هر موقع خواستید میتونید برید دور بزنید. 2500 بود، ولی گفتم از $20 شروع میشه تا به بالا دیگه. اینجا هم که گفتم حالا خود ترتمیزتر و خوشگلتره، فضای بهتری داره، $70 شبی. رسیدیم هتل، از طوفان جون سالم به در بردیم. مارینا هم داره کافی درست میکنه، همه برنامه رو خراب میکنه. ما اصلا قرار شد بیایم تو این شهر که بریم روی همین آب رودخونه ها که خونه ها هست که دیدید اونجا مثلا خونه بگیریم، ولی برنامه رو خراب کرد. اومدیم اینجا هتل خوبیه، خیلی هتل تمیزیه، خیلی نوعه، تازه ساخته. فقط برنامه این شهر اینجوریه که اصلا همه توریستا به این شکل میان که میرن روی آب از این ویلا میگیرن، ولی خوشش نمیاد، میگه پشه داره، حشره داره، سوسمار رد میشه، میترسم. همیشه این داستانا داریم زیاد. با شهرنشینی بیشتر موافقه تا مثلا جاهای طبیعت و سرسبز. دوست داره ببینه، فقط دوست داره ببینه، رد شه بره، نه اینکه بمونه بدش میاد.